شهر ملبورن است. توماس استریت افغان بازار میگه، یعنی به نام فرش مشرق.
شهر ملبورن توماس استریت افغان بازار میگه، یعنی به نام فرش مشرق، از لوازم خانه و فرش و همه چیز انشالله در خدمت مردم هستیم. توشک، بالیش، قالین، بنده خدا قالین هم کلگی سیت کامل است، هم کناره داره، هم مثلا راه داره 6 متر، 9 متر، 12 متر. پست هم منیم برای تا در شهری که خواسته باشین انشالله در خدمت هستیم. از پرت گرفته تا ادلاید گرفته از پرت و ادلاید تا سیدنی و خیلی عالی. بریزبین ما همیشه پست داریم انشالله. آره در خدمت هستیم انشالله. در قیمت هم متفاوته، منتها ما قیمت های مناسب هم داریم، قیمت های خوب هم داریم، فرش های خوب و بهترین وجه خوب داریم انشالله. اگر خواستیم ما در خدمت هستیم. تشکر. تشکر شما. تشکر.